سلام، من علیم. منم محمدم و اینجا فرمونه که توی تورنتوی کانادا داریم براتون ضبط میکنیم. قراره هر هفته یه ماشین جدید و جذاب بیاریم، بررسیش کنیم دور هم دیگه. و هر هفته یه ویدیو هم داریم براتون که از اخبار ماشینای جدید توی ایران و کانادا براتون میگیم. هدفمون هم اینه که توش یه اشاره‌ای هم بکنیم که اصلا توی کانادا چه مدل ماشینایی به درد چه افرادی میخوره. یه خورده دیتیل بریم بهش. امروز با NX لکسوس اومدیم. لکسوس چه چیزی رو به خاطر تو میاره؟ لکسوس لاکچری. آره واقعا. سری لاکچری تویوتا لکسوسه. توی همرده های خودش غیر از مثلا بخوایم BMW و بنز و این چیزها رو بخوایم در نظر بگیریم، یه سری ماشینا هم هستن که بچهای توی ایران شاید نشناسن. آره دقیقاً، یا کمتر اصلا به چشم بیاد بخواین که خب یا وارد نمیشدن هیچ وقت یا خیلی مورد توجه نبودن دیگه. با این میتونن توی رقابت باشن. 100%. برنده‌ای که خیلی در حقشون اشهاف شده، من یه دونه ویدیو داشتم میدم، اینفینیتی بود، همه فکر می‌کردن نام چریه چون آرمش و چری از روی اون فکر کنم برداشته خیلی، ولی اینفینیتیه که خب لوکس نیسان هستش یا آکورا هستش که لوکس هوندا هستش. ما توی ژاپنیا که قدم میزنیم این برندها واقعا به نظرم کم دیده شدن، ولی خب طبیعتاً این سگمنت خاص رو همشون ازش ماشین دارن. حالا من بخوام که طولانی نشه خیلی توضیح نمیدم، ولی X3 از BMW، GLC از مرسدس بنز رو بذاریم کنار، Q50 رو میشه رقیب این دونست از اینفینیتی که اونم ماشین خوبیه، حالا بعدا بررسیش میکنیم. آکورا هم هستش که RDX رو داره که اونم باز ماشین بسیار جذابی هستش. اینا رقیباشن. حالا بخوایم بریم سراغ طراحی بدنه و ظاهر کلی ماشین. ماشین یه ظاهر خشنی داره و پر ابهت. توی ایران قشنگ ما در توش ایده داریم. از سال 2015 اومد و اتفاقا من یادمه اون موقع ماشین بسیار جذابی بود. از همون سالم طراحیش واقعا جلوتر از بازار بود. این در واقع نسل دومشه. یه 2015 تا 2017 شکلی که تو ایران داریم، 2018 تا 21 یه خورده چراغیناش تغییر کرد ولی نسل تغییر نکرد. این نسل دومش هستش، آره، که تو بیرونش تغییر کرده. قدیم دو حالت داشت. خب حالا یا تریمای لاکچریش بود یا اف اسپورتش بود. ایرانی‌ها یادشون هست اف اسپورت خوشگل تره بود، اون یکی یه خورده قیافش عجیب غریب بود. این نه مثلا این اف اسپورت نیست ولی همچنان این تریم اگریسیو رو آورده. حالا اف اسپورت از اینم خشن‌تر میشه. خب بابا یه چیزی که من خیلی تو نسل جدید دوست دارم اینه که نیومد کلی کروم کاری کنه. چون خب یه خورده وقتی که بیشتر مشکی کار میشه ماشین جذاب‌تره. دیدی مثلا مخصوصا اگه یه خورم جوان‌تر باشی تمایلت به اینه که حتی قسمت‌های کروم ماشین رو مردم میرن مشکی میکنن یا رینگا رو میرن مشکی میکنن. این در اینی که حالا خب این تریم کلا بیشتر برای کسایی که خیلی نمیخوان اسپورت باشه، برای همین هم هست که اف اسپورت بر نداشتن، ولی همچنان طراحی رو اگریسیویش رو نگه داشته، گیری رو تا پایین آورده. حتی توی اینجا این خط و خطوطی که داده و خیلی کم شده این روزا، بیشتر کمپانی‌ها دیگه محشگن نمیذارن، هم صفحه اقتصادی داره براشون خیلی، همه که دیگه حذفش کردن راحت. این نورش واقعا کمک میکنه، طراحی رو هم خیلی خوشگل‌تر میکنه. چراغا خیلی جذابه، طراحی خیلی خوشگلی داره. این خط کاپوت اومده اینجا شکسته و دوباره میاد میپیونده به همینجا. این خیلی قشنگه و میدونم که توی تریمای بالاتر این کریستال تو میشه 3 تا کریستال و 3 تا چراغ میده دقیقا. که تنظیم نور داره و با بالا پایین شدن ماشین آره این نوره جابجا میشه. شبیه هنر میمونه، شب که روشن میشه واقعا بی‌نظیره. حالا ببین رینگا رو ببین. رینگا 20 اینچیه، آلومینیومی. طراحیشو من واقعا دوست دارم. اگر خیلی فن اسپورتی باشین، وقتی که اف اسپورت میگیرین، رینگا طراحیش تغییر میکنه، مشکی رنگ هم میشه. بعد حالا بیایم بغل، طراحی آینه ها قشنگه، بازم اون خطا رو میشه توش دید. الکتریکی هم همشون از داخل ماشین میتونیم جمعشون بکنیم. گرمکار هم طبیعتا دارن که واقعا این برای هوای کانادا خیلی مهمه. اون سنسوری هم که الان دیگه توی اکثر ماشینا هستش توی تریمای یه خورده بالاتر که ماشین از دو طرف به نزدیک میشه که اینو داره. رادار نقطه کرو داره. بله اینجا میبینی که این کرومکاری اینجا هستش، ولی خب بخاطر اینکه این تریم کلاسیکه طبیعتا اگر که بخوای اف اسپورتشو بگیری همین رو فریلا مشکی میشه، همینا مشکی میشه.
خودت فکر می‌کنی کدومش بیشتر دوست داشتی؟ توی رنگ سفید مشکیه بیشتر به نظرم به چشم میاد، موافقم. ولی برعکس اگه ماشین مشکی باشه این کرومکاری‌ها خیلی بیشتر میتونه جذابش بکنه. آره. خب طبیعتاً همین کیلس یا اینکه بدون سوئیچ میتونین وارد بشین و ما رو هر 4 در داریم. بعضی از ماشینا هستن فقط یه در راننده است یا درای جلو هم. اگه بخوای چیزی رو بذاری توی ماشین در عقب باید باید در جلو رو بزنی باز بکنی. طراحی خوبی که دستگیره ها داره اینه که دستگیره هیچ تکونی نمیخوره. شما پشت در یه دکمه اینو میزنی، این دستگیره به نظر من جذابه، مخصوصا برای زمستون کانادا. خیلی از این دستگیره ها که یخ میزنه این احتمالا اون مشکل رو نداره. طراحی پشت ماشین، خود لکسوس رو میبینیم وسط ماشین، طراحی چراغ که خیلی ظاهر جذابی به کل ماشین داده. مدل ماشین هم که نوشته شده آل ویل درایو و اینجا دقیقاً همونجاست که مدلاش تغییر میکنه، میشه 250 و 350 خالی یا 350 اچ یا 450. تویوتا وقتی ماشین هایبرید تولید میکنه چون خود آرم تویوتا رو میزنه دورشو آبی میکنه که مردم بفهمن این هایبریده. ولی لکسوس توی این مدلاش این کارو نکرده. یعنی آرم جلو هم که با اینکه سالید لکسوسه مشکی عادی هستش، یعنی شما فقط تنها جایی که متوجه میشین ماشین هایبریده از همین یه دونه اچ است. اینو بکنی هیچ چیز دیگه‌اش بیرون نشون نمیده که ماشین هایبریده. طراحی کاملا یکیه. طراحی‌ها یکیه، بنزینی و هایبریدی. بله، طراحی‌ها دقیقاً یه شکله. چرا؟ چون تو میتونی توی موتور بنزینی هم همین مدل لاکچری رو برداری و اف اسپورت بر نداری. حالا اف اسپورت تیمای مختلف داره، لاکچری هم همینطور. ولی اگر که اف اسپورت برداری، حالا ما بعداً یه دونه اف اسپورتش هم میاریم که تفاوت‌ها رو ببینین قشنگ. ولی اینجا اگه نگاه کنین این دو تا خروجی اگزوز واقعی پایین هست. اینا طرحه. علتش هم که این ماشین اصلا قرار نبوده اسپورتی باشه، فقط طراحی کرده که خوشگل از پشت به نظر برسه. خیلی هم به نظرم توی طراحی سعی نکرده ادای اگزوز در بیاره. به نظرم طرحه. آفرین. دقیقاً. یعنی مثل خیلی ماشینا که اگزوز فیک درست میکنن. آدی خوراک این کاراست. آره. این اون کارو نکرده ولی با این طرحه قشنگی به سپر داده. اف اسپورت اینو برداشته عوض کرده، یه طرح اسپورتی انداخته که خب هم اگزوزا توش جا میگیرن، هم پشت ماشین خورده خشن‌تر و اگریسیوتره. اینجا که این دو طرح کردن فقط طرح فانکشنال نیستش ولی قشنگیش اضافه کرده دیگه. حالا واسه ماشینای خیلی اسپورتی تر این باد میاد و از اینجا جریان کمک میگیره. چراغا هم توی گفتی پیس آف آرت، واقعا قشنگه، نئونه و هم نور خیلی زیبایی داره، هم به نظرم خیلی درست حسابی وصلش کرده. این روزا خیلی ماشین میبینیم هر کی ماشین جدید داره تولید میکنه چراغای پشت رو به هم وصل میکنن. آره. امسال هم که افتادن به چراغای جلو رو به هم وصل میکنن. پشت راه میره احساس می‌کنی امامزاده داره پشت. یه ایرادی که من اینجا شاید به سلیقه من نمیخوره این برف‌پاک‌کن عقبه که ترجیح میدادن توی یه همچین ماشینی این برف‌پاک‌کن دیده نشه و از بالا بیاد. بقیه طراحی من هیچ ایرادی نمیتونم روش بذارم. باز 4 تا سنسور هم عقب ماشین داریم. و حالا تنها فرقش با مدل پلاگین هایبریدش اینه که 450 رو که بگیرین همیشه سمت چپ ماشین ما توی لکسوس بنزینیه، اونورم دقیقاً یه دونه این شکلی می‌بینین. لکسوس نیومده چون بعضی از ماشینایی که پلاگین هایبرید یا برقی هستن دریچه پلاگشون یا سمت جلوی راننده است یا سمت جلوی شاگرده. این بخوام وقتی تو پلاگین هایبریدش می‌بینی اصلا هیچ تغییری نداره، فقط اینکه دو طرف ماشین دو طرف جا داره برای سوخت. حالا اینور که بنزین اونور برقه. این قسمت پلاستیک نرم کار شده، چرم خیلی خوشگلی اینور روی دسته ها کار شده. چیز جذابی که توی این درا میبینیم دستگیره درا دستگیره‌ای نیست که بگیریم بکشین و شبیه خیلی ماشینای برقی که الان دیگه یواش یواش داره میره به این سمت شده. دکمه های تنظیم آینه رو داریم، قفل در، قفل شیشه ها، خود شیشه ها، ست راننده رو میبینیم که 3 تا میتونین از قبل ست کنین. چیزی که خیلی قشنگه توی این طراحی این بخشه که مثل شیشه است، البته فکر کنم پلاستیکه و توی تریمای بالاتر که سیستم صوتی‌های قوی‌تری دارن اینجا اسپیکر و چوب میشه توی طراحی و در کل با اسپیکری که اینجا کار شده و کاپ هولدری که داریم و یه فضای نسبتا خوبی که کنار کاپ هولدر داریم، طراحی درم خیلی طراحی قشنگیه. توی در عقبم تقریبا طراحی به همون شکل، دوباره کاپ هولدر و یه فضای کوچیکی اینجا داریم، اسپیکر رو داریم.
این طراحی اسپیکری که گفتم توی تریمای بالاتر هست توی در عقب این ماشین میبینیم تقریبا همونو، دوباره دستگیره همون شکلی با دکمه است. اینم براش در نظر گرفتن که اگر یه وقت این باتری نداشت، ماشین باتریش خوابید، به هر دلیل شما نتونستی، اینو میکشی عقب و در به صورت مکانیکی باز میشه دیگه، الکتریکی کار نمیکنه. دوباره قفل درا رو داریم و شیشه بالا بر. خب بیاین توی ماشین. اولین چیزی که اتفاق میفته، حالا چیز آپشن عجیب غریبی نیست ولی خب خیلی کاربردی، اینه که همیشه وقتی ماشین رو روشن می‌کنین فرمون میاد سر جاش، صندلی میاد جلو، خاموشش می‌کنین. کل این قضیه فنسی بازی نبوده، فقط برای اینکه وقتی می‌خواین از ماشین پیاده بشین، صندلی میره عقب، فرمون میره بالا، خیلی راحت‌تر بتونین کار انجام بدین. اگه بیای جلو، من کوچیک کوچیک اینجا رو بهتون نشون میدم. برای باز کردن در باک و در صندوق عقب چون برقی هستش که هرچند که اگه سنسور هم داره، اگه پاتون رو بگیریم زیر صندوق باز میشه. تنظیمات صفحه است برای نور و سفراتون و همچنین که نور رو تغییر بدین. توی این تریم حتی با اینکه اف اسپورت نیست، ما پدل شیفتر رو داریم. خیلی هم طراحیش اصلا کلا لکسوس از قدیم فکر کنم یکی از بهترینا بوده تو این طراحی، واقعا دم دست و خوشگله. فرمون بسیار زیباست. البته دوباره این فرمون اف اسپورت نیست، توی فرمون اف اسپورت یه خورده فرمون اگریسیو تر میشه و آرم اف اسپورت داره. برای تنظیم کردن و مشخص کردن همه اطلاعاتی که به شما این پشت داده میشه توی کامپیوتر ماشین، توی صفحه تی اف تیش شما میتونین اطلاعات مختلفی رو داشته باشین، از رادار نقطه کور و اداپتیو کروز کنترلش تا پیام‌های دیگه، میزان مصرف سوختتون، اینکه انجین داره چجوری کار میکنه، چون این ماشین هایبرید هست، ما قسمت باتری و موتور رو داریم. شما میتونین طبیعتاً یه چیز این سیری خودمون که روی اپل هستش بتونین با ماشین صحبت بکنید، ازش درخواست بکنید که دما رو روی حالتی تنظیم بکنه، یا اگر که تو شرایط استراری هستین بتونید تماس بگیرین. دکمه SOS هم این بالا هست. این قسمت فرمون رو بسیار دوست دارم. فرمون بسیار جنس نرم و درستابی داره. گرمکن فرمون رو ما داریم. توی اینجا میتونید مدار رو تغییر بدین. برای سیستم صوتی، کروز کنترل تطبیقی، رادار بین خطوط، رادار نقطه کور، ترمز اضطراری جلو و عقب تماما توش تنظیم شده و کاملا میتونید فرمون رو ول بکنید و همچنان توی بین خطوط توی پیچ و اینا نگهتون داره. توی این تریم خب تریم بالاتر هستش، ما یک صفحه 14.9 اینچی داریم. گرم کن، سرد کن فرمون، همه اینها از طریق اینجا انجام میشن. سیستم تهویه دو کاناله است، طبیعتا میتونید دمای مختلف خودتون رو داشته باشین و خیلی هم ترتمیز طراحی شده. دریچه‌ها بسیار خوب باد رو به شما میرسونن ولی اصلا توی صورت شما نیستن. همین طراحی چرم اینجا ادامه پیدا کرده، ما این بغل تمام داریم میبینیم. یه سری هم آپشن‌ها اینجا داریم. خب این ماشین چون هایبرید هستش، طبیعتا شبیه حتی ماشین‌های هایبرید تویوتا هم این ایوی مود رو ما اینجا داریم. تراکشن کنترل و اینکه اگر که وارد راههای سنگلاخی میشین رو میزنید، یه خورده سیستم تعلیقتون نرمتر میشه. ترمز دستی برقی رو داریم و اتو هولد رو. کاپ هولدرها در کل طراحی بسیار قشنگی هستش. یه مشکلی که من با پیانو بلک دارم اینه که انگشتتون اثرش روش میمونه، یه خورده این تنها قسمت باقی قضیه است، ولی در کل بسیار طراحی زیبا و قشنگیه. خب فضای عقب ماشین رو می‌خوایم ببینیم. نشستن توی این ماشین خب خیلی راحته. من قدم 1.80، صندلی جلو هم برای راننده‌ای که 1.85 قدشه تنظیم شده. این فضای خیلی عالی رو می‌بینید که بین زانون و صندلی جلو هست. فضای بین سرم تا سقف هم کاملا زیاده و راحت. اینجا حتی اگه توی آفرود و اینا هم بخواد باشه، من بالا پایین بپرم، سرم به هیچ وجه به سقف نمیخوره. این وسط یه دونه یکی این صندلی‌ها میاد پایین، دوباره 2 تا کاپ هولدر داریم. من میتونم جای دست ازش استفاده کنم. اگر این بره بالا، وسط هم بخوام بشینم، فضای مناسبی داره برای نشستن، راحت میشه 3 نفر اینجا بشینن کنار هم. این وسط یه مقدار که اومده بالا برای گذاشتن پا خیلی راحت نی، ولی دو طرف فکر نکنم مشکلی پیش بیاد. اینجا دریچه های کولر و بخاری رو داریم، USB-C شارژر داریم، یه دونه هم جای فندک هست. این پشت چراغ هم داریم، خودتون میتونین غیر از این که با باز شدن و بسته شدن درها این چراغا روشن میشه، توی شب اگر بخواید این پشت فضای روشنی داشته باشین، این چراغا هم هست. خب فضای صندوق چجوریه علی؟ برام توضیح بده. بسیار مهمه. چرا؟ به خاطر اینکه تمام اون باربیکیویی که میری، مسافرتی میری، به همینجا ختم میشه. صندوق یه جای دیگه هم مهمه. به قول رابرت دنیرو باید بدونی چند تا جنازه توش جا میشه. خب بریم
صندوق رو نگاه بکنیم به صورت کلی یه چیز بامزه داره، اینه که فضاش کلا از نسل قبلی بهتر شده. همون که داشتی میگفتی پاهام خیلی فضای بهتری داره، چون خیلی آریکس میخریدن میگفتن انیکس کوچیکه. انیکس از نظر فاصله محوری خود بزرگتر شده، برای همین هم هست که بسیار ماشین کاربردی تریه، منطقی تره. صندوق هم همینطور، ما یه صندوق بسیار بزرگ کاملا اندازه است برای خانواده. اینجا یه دونه شف داره که خب طبیعتا که وسیله جابجا میکنه خیلی هندی نیست، خوشگله میشه بذاریش، ولی الان ما اینو برداشتیمش که قشنگ نشون بده. کاراییش هم بیشتر برای اینه که مثلا وقتی در بسته است از شیشه وسایل تو دیده نشه و یه طراحی خوشگل کنه. جایزه برامون تو صندوقش داری. یه چیزی که اینجا هست، بیاین جلو ببینید. این زیر به همون تا دلتون بخواد فضا میده. فکر نکنید فقط اینه. این زیر باتری رو داریم، ولی بازم اینور به همون فضای شاید به چشم کم بیاد، ولی واقعا وقتی اینجا رو بخوایم پر کنین اندازه 3 تا چمدون چیز میز توش جا میشه. خوراک اینه که یخ بریزیم توش. این و اینا هم که روی خود ماشینه دیگه. اینا چی علی؟ خب این مال کمک‌های اولیه‌شه، دفترچه‌های ماشینه و یه پک باهاش میاد برای اینکه خب این ماشین طبیعتاً لاستیک زاپاس نداره. یه ریپر کیت باهاش میاد که شما بتونین لاستیک رو باد بکنین و اسپری رو بزنین که بتونین باهاش رانندگی بکنین بدون مشکل. ولی واقعا آره این قسمت پایینش محشره، مخصوصا اگر که خیلی موقع پیش میاد دیدیم مثلا وسایل کوچیک موچیک داری تو صندوق همش این میخوره اینا. اینجا ولو نباشه، اینجا قشنگ تر و تمیز. صندلی‌ها چه جوری میخوابه؟ دستگیره رو که تو بدی بالا، منم این رو بدم بالا، خیلی راحت میره پایین و یه فضای کاملا باز و بزرگ دارید برای جابجا کردن خیلی چیزهای مختلف. خیلی وسایل خوب. یعنی بعد یه چیز جالب، ما این قسمت رو می‌بینی قوسی که برداشته قشنگ باعث میشه که یه سری وسایل مثلا البته توشک و اینا که داری میخوای ماشین رد بشه، خیلی موقع این قسمت بستن در صندوق عقب گیر میکنه. این اومده یه قوس اینجا بهش داده، یه خورده فضای بهتری رو بهت میده. دوباره اینم اینجا هم یه دونه فندکی داره که فندکی داریم. کارایی این فندکی چی میتونه باشه؟ ببین نکن فندکی ها حالا خیلی کاربردی هم به چند تا علت. الان میخوایم لاستیک ماشین رو باد بزنیم، این پکو که در میاری اولین چیزی که میبینی اینه که باید بخوره به فندکی تا کار بکنه. این یه قسمتش اینا همشون اینا فندکی ان دیگه. آره. خب دیگه تو همینجا میزنی راحت، وگرنه باید بری بزنی اون جلو سیمش بکشه بیا، خیلی ترتمیز. میخوای اگر که جارو برقی استفاده بکنی این حرفا خیلی هاشون هستن که برق استفاده میکنن و طبیعتا ما صندوق برقی رو داریم که با هم با پاک تکون میدی جلوی سنسور، هم به این حالت بسته میشه و ارتفاع درم میتونیم اون دو که بغلیه تنظیمش بکنیم. خب ما اینجا میخوام به سویچ نشونم حال کنیم. سویچش با نسل قبلی خیلی فرق نکرده، هرچند که خب حالا این جزء آپشن با ماشین اینو فنسی گذاشتن، خوشگله روش انداختیم. اینم جیره، خیلی بامزه است، یعنی کیفیت از سر روی کاوره که میباره که خب طبیعتا واسه قفل و باز کردن صندوق هستش. حالشو ببر. میدونی اصلا البته من یه چیزی رو کنم تو حالشو ببر. سویچ ماشین دیگه. توی این تیریم سویچ کردیت کارتی بهتون میدن که غیر از اون سویچ که میتونی بذاری کنار استفادهش نکنی، این خوبیش اینه که میذاری جیبت انقدر جا پر نمیکنه، راحت میذاری گوشه جیبت و ازش استفاده کنی. باید زایمون می‌کردی انتظار این نداشتن دیگه، حالا ماشین. آره این خیلی خوبه. این یه ورژن لوکس کارتای تسلا که بهت میدن دیگه. آره خدا این خوبیش اینه که خیلی لوکس تره، یه حس بهتر داره. اون یه کارت شبیه این مال تی تی سی نه استفاده می‌کنن، البته که اونا رو خیلی استفاده نمی‌کنن، رو موبایلشون ست می‌کنن، ولی این حس بهتری داره نسبت به اون. دقیقاً. این تو زیر کاپوت چی داریم؟ موزه آقا توش موزه. این چیزاش من دوست دارم. جک قشنگ خیلی عالیه، هم ایمنی بیشتری داره هم راحته دیگه. راحته. چیا داشتیم انیکس مدل‌ها رو مختلف؟ انیکس 250 آره. 350 350H و 450H. خودش یه کنکوری هستن. آره واقعا. خب 4 تاشون هم 4 تا انجین متفاوت دارن. NX 250 مدل بیس
هیچ آپشنی هم نمیشه اضافه کرد بهش، همونی که هست میخرن مردم. یه موتور 2.5 لیتری داره، بنزینیه. یه موتور 2.5 لیتری داره، بقیه چیزا شبیه همین انیکسه، فقط موتورش 2.5 لیتری 203 اسب بخارم قدرت میده. موتور بعدی مال 350 بنزینیه. 350 بنزین از همه قوی‌تره، 275 اسب بخار قدرت داره. 2.14 لیتری توربو شارژه. موتور بعدی این موتور هستش که دوباره این همون 2.5 لیتری است، ولی فرقش این قسمت باتری که زیر ماشین اضافه شده و کلا یه خورده نظر شکلی فرق میکنه. این با هورس پاور اضافه که از باتری میگیره شده 240 اسب بخار که خب باعث شده بسیار از اون 250 اسموت‌تر باشه، قوی‌تر باشه، سر حاله. ولی همچنان اگه بخواید بهترین شتاب ازش بگیرین میرین رو موتور بنزینی، مگر اینکه پولتون اضافی کرده. 450H موتور پلاگین هایبریده. باتریاش بسیار بزرگتر از اینن، بخاطر که میتونه 60-70 کیلومتر رو با هر بار شارژ بره. به همون نسبت هم 306 اسب بخار قدرت میده. به شدت موتور قوی تر شده. همین جوریش هم این ماشین با همین انجین 0 تا 100 6 و 8 تا 7 ثانیه ای رو به راحتی میده بهمون. وقتی که اون بشه خب 0 تا 100 5 و نیمی میده که واقعا واسه ماشینی که ماشین خانواده قرار نیست ماشین ریس باشه بسیار شده قابل قبولیه. 8 سرعته اتوماتیک گیربکس و طبیعتا همونجوری که گفتی رو همه مدل‌ها لکسوس دیگه موتور فرانت ویل درایو نمیزنه، فور ویل درایو خیلی قشنگ. مهم نیست که چه پکیجیشو میگیرین، یه سری چیزا همیشه روی لکسوس خواهد بود و این شامل اینم ست میکنه دیگه. این ماشین چیزی حدوداً توی ترافیک بهتر بود، میره روی هایبرید 5.5 اینا میسوزونه، تو حالتی که جاده وارد میشه و این حرفا تازه ترافیک نیست یه خورده بنزین میشه میسوزونه 6.5 7، ولی در اوریجش یه چیزی حدود 6 و 4 داره به ما میده که محشره. که اگه ماشینای برقی رو بذاریم کنار توی مصرف بنزین خیلی عالیه. 5.5 6 عالیه. این 6 سوزوندن با این هورس پاور و با توی این هزینه‌های ماهیانه نگهداری ماشین خیلی تاثیر میذاره دیگه. خیلی و واقعا این خودش این نکته برندش هست. حالا بعداً توی اون پادکستمون یه خورده اصلا در رابطه با هایبریدا، بنزینیا اینا همه صحبت می‌کنیم، ولی این حالا در رابطه این بود که واقعا مصرف سوختش حتی به نسبت رقباش که بعضی از گزینه‌ها هستن ماشینای هایبرید وجود دارن، همچنان تویوتا و لکسوس بسیار قوی‌تر داره تولید می‌کنه، یعنی مصرف‌های بسیار بهتری دارن. این که استارت میزنی هیچ صدایی نمیاد و نمیفهمی روشن شد نشد. آره یه حسیه که باید بهش عادت بکنی دیگه. از یه طرف جالب و خوبه، از یه طرف هم خیلی مشکل پیدا میکنه. کار دست آدم نمیده. چون به اوایلش همیشه آدم 4 بار ماشین خاموش جمع میکنه. این میشینه فکر کنه یه ماشین یه چیزیش هست. فرمون خیلی نرمه طبق تمام تویوتا و لکسوسایی که نشستم اینم این همونا. فرمون خیلی نرم و راحته. من خودم هوندا دارم به این نرمی نیست. صندلی‌ها خیلی راحته. واقعا عاشق صندلیاشم. آره قشنگ انگار رو مبل نشستی. بعد این کیفیت هم تمام اجزای داخل اون حسه رو میده. نکن طبیعتاً ما داشبوردمون چرم نیست، ولی خب هیچ وقت هم این اتفاق توی ماشینایی که غیر از رویس رویس و میباخ و این حرفا بخوای بری دنبالشون هیچ کس دیگه همه جا رو چرم نمیکنه، ولی به اندازه کافی که شما راضی بشین از مواد با کیفیت استفاده شده کاملا. یه خورده داشبورد رو بالا کشیده، آدم احساس می‌کنه ماشین یه خورده بزرگتر از اون چیزی که هست. تو میشینی احساس می‌کنی ماشین گنده‌تری سواری. ارتفاع و اینا یه جوریه که انگار مثلا ما واقعا یه ماشین این اسکرین هم خیلی تاثیر داره تو این زمینه. دقیقاً که احساس کنی ماشین گنده‌ای سواری. گرمکن صندلی داره که توی کانادا خیلی واجبه. سردکن صندلی داره که خیلی واجب نی. تو کانادا خیلی واجب نی، ولی بازم توی تابستونای گرم کانادا هم بازم به کارت میاد و نبودش میتونه اذیت کننده باشه. صندلی برقیه، عقب جلو بالا پایین همه چیش برقی تنظیم میشه. گودی کمرش هم گودی کمر تنظیم میشه، واقعا خوب تنظیم میشه. یه دونه سانتا fe داشتم، سانتا fe 2020. این گودی کمرش همیشه من مشکل داشتم، گودی کمر رو میزدی انگار یه چوب رفته تو کمره، یه چیزی سفت وسط فقط میومد بیرون، خیلی اذیت میکرد. چیزایی که به چشمم میاد 2 تا دما میتونی تنظیم کنی، این خیلی کارایی خوبیه. این شیفترهای پشت فرمون. آقا من یه چیزی بگم که خیلی برام جذاب بود، این مثلا این کنسول وسط هم از این طرف باز میشه با این دکمه، از سمت تو هم باز میشه با این دکمه. نمیاد
این پشت چیز جالبی درست کردن، خیلی چیز خوبیه. یعنی همیشه آدم این مشکل رو دستش میخواد بکنه تو این کنسول، واسه یه نفر سخته. بعضی از ماشین‌ها که کلا یه طرفی واز میشن، بعضیشون که وسط واز میشن، قشنگه، ولی واقعا یه چیزی میخوای ورداری همش دستت به این کنسول گیر میکنه. من اینو دارم حس میکنم، نمیدونم درسته یا نه، که پامو از روی گاز که برمی‌دارم ماشین سرعتش کم میشه، ترمز میکنه انگار. یا به خاطر فاصله با ماشین جلوییه؟ نه، به خاطر فاصله با ماشین جلویی نیست. که بنزینش رو سوارشی نکن، این خب ترمز اضطراری جلو و عقب رو داره. طبیعتا اگر که شما تا یه حد فاصله‌ای که حالا خودتون هم میتونین روی تنظیمش بکنین که چقدر سریع اینگیج بشه. ما دوست داریم که با ماشینمون یه لایی بکشیم، حالا لایی نه به عنوان لایه‌ای که تو ایران میکشیم ولی خب یه جابجایی میخوایم انجام بدیم تا نزدیک ماشین جلویی شدیم نترس ترمز بزنه که با سر بری تو شیشه. میتونی این فاصله رو کم کنی ولی ترمز نمیزنه تا موقع خطر. این بیشتر به خاطر اینه که ماشینای هایبرید، حالا بعداً در توش کامل توضیح میدیم، این شارژش میکنه، این شروع میکنه از اون نیروی ترمز ما استفاده میکنه برای شارژ کردن باتری. برای همین هم هست که به محض که تو مانعی جلوت باشه شروع میکنه خودش یه خورده ترمز گرفتن که تو از لنتت استفاده نکنی، و لنت هم برای همینه که تو ماشین هایبرید خیلی بیشتر دوام میاره. قیمتای این ماشین چطوریه؟ 250 از $54,000 کانادا شروع میشه. آپشناش بیسیک هستش، مانیتورش کوچیک‌تر هستش، حتی سانروف هم نداره، ولی تو دوزی چرم، همین سیستم تعلیق و یک سواری اسموت رو همچنان شما دارین، همچنان رادارها رو دارین. به هر حال لکسوسه، نمیاد خیلی با صندلی پارچه بدتش بیرون. به هر حال تمام اون آپشن‌ها رو دارین، فقط آپشن‌های فنسی تر رو ندارین روی ماشین. مدل بعدیش میشه 350 که 350 خب تریماش خیلی زیاد بود دیگه، دیدید مثلا حتی اف اسپورت و لاکچری هم اف اسپورت 1 داره، 2 داره، 3 داره و از $3,000 شروع میشه، بعد میشه $7,000، بعد میشه $14,000. هایبرید هم 59,000 تاست و میریم به پلاگین هایبرید که یک دفعه $10,000 گرونتر میشه، نزدیک 60,000 تا وای میسته. قیمتایی هم که داریم میگیم حواستون باشه که همش قیمتای کانادا، دلار کاناداست. یعنی شما به دلار امریکا بگیرین طبیعتا از این کمتر میشه، اصلا بحثی توش نیست، ولی ما داریم به قیمت دلار کانادا میگیم و این قیمتایی هم که داریم این بر اساس مدلای 2025 هستش. من خودم خیلی ماشین اسپورتی رو دوست دارم، بخاطر اون انجین بنزینی برام خیلی جذابه، ولی واقعا ماشین هایبرید مخصوصا این ماشین نظر منو کاملا عوض کرد، بسیار دلنشینه. نمیدونم تو چی فکر می‌کنی؟ از چه نظر ذهنیتتو عوض کرد؟ که نه من یه خورده این شکلی بودم که بیشتر کاملا ساخته شدن که اقتصادی باشن و قرار نیست اون حس شتابه رو بده، ولی درسته که اصلا وقتی تو حالت اسپورت مقصد میذاری، حالا اینجا حالت تنظیم عوض میشه، بعدن تو ویدیو میبینیم میذاریش روی اسپورت، اون قدرت باتریه خیلی کمک میکنه، خیلی سریع میپره ماشین. کلا حسشون رو دوست دارم، همین بی سر صدا بودنشون و هم اون شتاب اولیه‌ای که میتونی تو ماشینای برقی داشته باشی. نمیشه گفت تو هیچ ماشین بنزینی نیست، هست، ولی تو ماشینای خیلی گرون و اسپورتی بنزینی میتونی همچین شتابی داشته باشی که توی ماشینای برقی و هایبریدی توی مثلا چیزای اقتصادی تر هم تو اینو داری. دقیقاً. کلا این حسشو من خیلی دوست دارم، هم فیلی که توی رانندگی بهت میده نسبت به بنزینی. من خودم دنبال دردسرم دیدم، مثلا ماشینای پر سر و صدا، انجینای گنده، ماشینای امریکایی خیلی برام جذاب‌ترن. خب اونا یه جذابیت خاص خودشونو دارن همیشه. دقیقاً. به نظرم حتی مثلا اگه بخوایم راجع به 10 15 سال 20 سال آینده هم صحبت کنیم که اکثر ماشینا قاعدتاً برقی شدن، حداقل من نمیتونم تصور کنم که اون ماشینا نباشن کلاً. اگر قراره کلاً یه ماشین داشته باشین و میخواین هم یه لوکی داشته باشه، قشنگ باشه، همین که بتونین روزمره هم ازش استفاده بکنین، واقعا فکر می‌کنم گزینه مناسبیه. یعنی حالا رقیباش رو بررسی خواهیم کرد، ولی نظرم میگم، حالا اگه نظر شما فرق میکنه یا نظر تو فرق میکنه قطعا نظرتون رو بهمون بگیم. مثلا اتفاقا شما میخوریم به ترافیک، تازه میرین رو 105 اتوبانه که باعث میشه همه خوشحالن اتوبان کمتر مصرف کنن، این ماشین اتوبان تازه 6.5 7 میسوزونه، ولی تو ترافیک شما اصلا 4 ساعت هم بمونین نگرانی ندارین. غیر از بنزین هزینه‌های دیگه چطوریه ماهیانه؟ گارانتی، حالا ما بهش اینجا وارانتی میگن، همه واژه گارانتی استفاده نمی‌کنن، ولی وارانتی ماشین 3 ساله و 5 ساله داره که 3 سال تمامی الکترونیک همه چیز رو ساپورت میکنن، اغلب اینی که من دارم میگم به صورت جنرال کلی هستش، توی لکسوس هم همینه، و 5 سال تا 100,000 کیلومتر انجین ماشین، گیربکسش، همه چیزای مکانیکیش هستش. ولی خب تو این 3 سال حتی شما مثلا آینتون برقش به مشکل، هر چیزی که باشه تماما با خودشون هستش. هزینه نگهداریش اگه سرویساشو
جز دیلتون بگیرین، امکان داره 2 سال اول سرویستون مجانی باشه، حتی روغن و همه‌شون رو عوض کنن. ولی اگر نگیرین، سرویس اولیه‌اش این ماشین هر 4-5 هزار تا یه بار میرین نمایندگی یه سری چکا میکنن، روغن رو هر 16 هزار تا عوض میکنن براتون و روغنی که میریزن توش کاملا تا 16 هزار تا رو میره. ولی شما 1500 تا 4000 تا 8000 تا و 16 هزار تا میرین سر میزنین، سالی مثلا 300-400 دلار هزینه‌شه. واقعا منطقیه خیلی. و حالا میگم اینا همه رو در جای صحبت میکنیم، راه داره. حتی شما اگه بخواید ماشین پرخرج هم داشته باشین، لزوما اینجوری نیست که نتونین بخرینشون و حتی هزینه تعمیراتش بیفته گردن شما. ما یه خورده با دیتیل در رابطه روش‌های مختلف خرید و این حرفا هم بعداً تو پادکستمون صحبت می‌کنیم. هدفمون اینه که یه سری اطلاعات کلی داشته باشین، چون هورس پاور رو شما سرچ هم بکنین میاره براتون. ولی اینکه واقعاً سوار اون ماشین شدن و چه چیزایی براش مهمه در نظر بگیریم، چه قبل چه بعدش، این هدف چنل ماست. امیدوارم که نظراتتون هم بهمون بگین، بتونیم حتماً پیاده‌سازی کنیم، یه چیزی که دوست دارین رو بهتون نمایش بدیم. خب محمد جون، دورات هم زدی، نگاهات هم کردی، نظرت چیه؟ ماشین خیلی ماشین خوبیه، خیلی نرم، سواری عالی، هایبرید بودنش خیلی عالیه، حس سواریش عالیه، شتابش عالیه. به نظرم هم برای یه خانوم خونه‌دار که مثلا بخواد بچه‌هاشو جابجا کنه و آدمایی که دنبال خیلی فضای زیادی نباشن ولی بازم ماشینای خیلی کوچیک به کارشون نمیاد. نظر تو چیه؟ ببین موافقم یه قسمتی از حرفاتو، یه قسمتایش هم یه جور دیگه فکر می‌کنم. اینجوری می‌بینمش که درسته، به نظر منم بسیار راحت بود. اصلا یه دنیای دیگه است از نظر راحتی، حتی حس صندلی‌ها هم به نظرم خیلی جالب بود. یعنی واقعا تو ماشین میشینی از همون اول، حتی درم که می‌بندی همه چیز احساس سکوت و آرامش بهت میده. یه چیزی که من بهش قور میتونم بزنم که حالت هایبرید اصلا این انتظار نمیشه داشت، ولی حتی تو مدل بنزینیش اون حس اسپورتی بودن رو تو ظاهر بسیار میگیری، توی رانندگی حتی با مدل بنزینیش هم اون حس اسپورتی بودن رو در نیاورده و تماما تمرکزش به روی لذت بردن از رانندگی از نظر آرامشه. به خاطر همین دقیقاً حرفی که زدی خوبه برای خانواده‌ها، خانوما، حتی آقایونی که دیلی یوز میخوان استفاده کنن از ماشین، برن سر کار، بیان یه چیز شیک سوار باشن، مسافرت بتونن باهاش برن، ولی به قول تو وسایل زیادی ندارن. برای یه خانواده کوچیک واقعا جوابه. 2 نفر هستین، از سرتون هم زیاده، ولی اگه بچه دارین ولی خانواده مثلا بزرگ نیستین، آره یه ذره که بخواد وسایل و تعداد نفرات زیاد بشه، اون دیگه تو این سگمنت اصلا در نمیاد، باید برین توی سگمنت بزرگتر. توی قسمت هایبریدش هم آره بسیار کم صدا، بی‌نظیر. من واقعا میگم که 100% میارزه. اینم از این NX 350H. کانال رو سابسکرایب کنید که خیلی ویدیوهای زیادی تو راه، پادکستامون هم خیلی اطلاعات خوبی توش بهتون میدیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره و یادتون نره نظراتتون هم بهمون بگین. اگر که جایی مخالفین، موافقین، شما چی فکر میکنین، حتما لطف کنین برامون بنویسین و سعی میکنیم تو ویدیوی بعدی حتما رعایتش کنیم. دمتون گرم، روزتون بخیر. خداحافظ.